درود شنوندگان گرامی. با توجه شما گفتاری ادبی از سلسله خوانشی بدیعی از روی اثر در آن دنیای نویسنده خلقی تاجیکستان فضل‌الدین محمدیف در قرائت هنرمند شایسته تاجیکستان باباخان ستاری. آغاز گفتار پنجم. در کوزه‌چه‌های یخدار آب خنک آورده به استکان‌های برندی کانوس شکل ریخته دادند. از رویش کردم آب چیز خوب بوده است، اما به شکمی سحر. ما پس از تحتولی سبوکی پگاهی دیگر چیزی نخورده ایم. در رستوران نزد مهمانخانه وقتی طعام پیشین گذشته است، اکنون تا شام طاقت باید کرد. ساعتی گذشت. هنوز جایهای ما را معین نکردند. باز آب خنک آوردند. بینوش میگوید اسرافیل، نیل نزدیک است. نهایت معلوم شد که در مهمانخانه برای 4 کس جای بوده است. سردارمان ترجمان و 2 موسفید را به قبط دویم گسیل کردند. باقی ماندگان را از فریال مهمانخانه از حجره‌های همان 2 کشتی که به ساحل جذب شده ایستادند جای می‌دهند. بعضی از حاجیان از این خبر پریشان شدند. بنده کودکوار شادی می‌کردم. شب و روزهای بسیاری را در مهمانخانه‌های گوناگون گذرانیدم، ولی در حجره کشتی هیچگاه نزیستم. طبیعت آدمی که همیشه خود را به آغوش چیزهای نو و ناشناس میزند، چرا به کمینه بیگانه باشد؟ کدام حجره از آن ماست؟ بسیاریش خالی. انتخاب کرده گیرید. این طور باشد باز هم خوب. لیکن اول حجره براحت تر پیدا کرده حضرت نریمان را باید جایگیر نمود. بر ضعف دل ایشان کوفتگی راه زم شده، چشمانشان به حالانه راغ رفته ایستاده اند. حضرت باید انا این 2 تبلیغ را، یکی را فوراً و دیگری را بعد خوراک شام استعمال فرمایند. تا فردا نباید از اینجا قدم بجنبند. اگر باز خودسری کنند، مسئله منبع در سفر همراهی کردنشان در پیش سرداران بار دیگر، ولی این دفعه خیلی قطعی گذاشته خواهد شد. گپ یکتا. خوب شده است جناب. در جواب اظهار داشتند حضرت نریمان. من جناب خواجه اصیل هستم. جناب در حضور هر کس عذرخواهی کردن من شایسته نیست. نه نگویید شایسته نیست. لیکن از شما عذر میخواهم دکتر. واقعی که در مسکو شد جناب دیگر تکرار نمی شود. نه نگویید نمی شود. اسرافیل مرا در راه روی کشتی یکم دیده حیران شد. تو در اینجا بودایی؟ تو در کجا بودی؟ نطق خواجه اصیل را در کاشانه حضرت گوش می کردم. افسوس من با همشهریم یک کیوت را بند کردیم. گمان کردم که تو با کلانها در آن بینا مانده ای. اگر از روی منصب جای تقسیم می کردند، آنجا می بایست تو می ماندی که تو معاون سردار هستی. چمدان‌های خود را به یکی از کیوتاها در آوردم.
کیوتا 4 کتی دوتایی بالای هم چسبانیده شده داشت که هم در شکل و هم در وسعت تختکت‌های پهلویی وگان‌های قدیمه را به خاطر می‌رسانید. در مقابل کت جوانچه لباس آویزی، در دو گوشه 2 دستشویک آینه دار و در بالای آنها یک تایی ونتیلیاتر. ونتیلیاترها خیلی بزرگ بودند و به دستگاه‌های پرزوری علف پوف کنی آشخانه‌های کلان که در پیش آتشدان‌ها شنانیده می‌شوند شباهت داشتند. لیکن فوری سوزانی که از بام کیوتا به تن می‌زد و از بدن بی‌ایس آب و عرق می‌فشارید گواه بود که همین دستگاه بزرگ هم چندان بزرگ نیست. کثیر گروه همان حاجی عبدالخلیل اکا خبر آورد که پس از نیم ساعت به سیر شهر می رویم. سری را به مسجد جامع در آمده نماز شام می خوانیم. امروز جمعه است و حاجی ها بسیار افسوس می خورند که پیشینی در یگان مسجد خرطوم خواندن نماز جمعه میسر نشد. بنابراین می خواهند اقلا نماز شام را در مسجد خوانده ثواب علاوگی را صاحب بشوند. عبدالخلیل اکا را به سبب حاجی نمی گویند. این که 3 سال قبل از این حاجی شده برگشتند. انا همین فضیلتشان سبب شد و این کس را همچون شخصی جهان دیده وکیلی خرج انتخاب کردیم و همه مبلغ‌های خود را در شکل دلارهای آمریکایی به دست ایشان سپرده ماندیم. خبری کثیر آورده را به اسرافیل گفتنی شده به تگی دری حجره هم آمدم. وی با همشهریش ملا ذوالفقار نماز عصر می خواند. به پنجره کشتی تکیه کرده به اطراف نظر انداختم. در آب صاف نیل سیل ماهی ها شنا می کنند. در آنجا تخمین نیم کیلومتر بالاتر از کشتی های ما نیلی سفید و نیلی کبود به هم ریخته و آمیخته می شوند. نیلی کبیر را ترکیب می دهند. نیلی کبیر، این مهنتکش کهن محض در همین جا ترکیب می یابد و با همین نام قدیمه اش تا بحر میان زمین جاری می گردد. در ساحل مقابل میدانچه های خالی ریگزار توده درختان خرما و قرغی به نظر می رسند. در صفحه آسمان پرخه ابر نیست. از بالای کوپرک راه آهن که از اینجا بر اعلی می نماید گاه سمالیات ها پست پریده به سوی ایرپورت می خمند. راست می گویند که گردنده دنیا را ماند، نشسته بریا را. دیروز در خود همین اثنا در یکی از آشخانه های مسکو همراه جورم اسکندر می نشستیم. احتیاط شو، به دریای نیل آب بازی نکنی. نصیحت می کرد او مرا. خدا نکرده تیمساه فرو بردد. ما از امکانیت یک کف خاک و قبر مبارکت پرتافتن محروم می شویم. من هم به رفیقم مصلحت دادم که از سلامتی خودش بی پروا نشود. در هوای کشاد ملتر گردد، چون که سال 11 ماه در کابینت تاریک رنگ نشستن به عقلش تأثیر نامطلوب رسانیده ایستاده است. اسرافیل از حجرهش برآمد. تو نماز نخواندی؟ من خواندم. چه قام بوده ای؟ مگر در نماز سرعت کار ضربداران را جاری کرده ای؟ صبر کن، یگان روز میفهمی. میترسم که چندان مدتی مدید نمیگذرد. خیریه، به تو بهتر. به سیر شهر برآمدیم. برنامه سیاحت
قبلا اعلان شده است. نماز شام در مسجد خواندن. ب. شیپک مخصوصی حاجی ها را پیدا کردن. و. مقدار از دلارها را به پول سودانی عوض کردن تا که اگر مبادا سفرمان به عربستان تأخیر یابد برای خرج معده مبلغی داشته باشیم. پیاده گشتن هم در اینجا صنعتی را طلب می کرده است. بعضی کوچه ها پیرهی پیاده گردی ندارند. مجبور می شوید که از یک کنار راه ماشین قدم زنید. ماشین ها باشند تکرار می کنم از طرف چپ می گردند. از کدام کناره نگردید. گمان می کنید که خودی حاضر باعث یتیم شدن بچه های خود و زنبی و ماندن زنی یگان شفیار می شوید. اگر کوچه پیرهه داشته باشد برویش یک قبط غفص رگ سرخ درشت ریخته شده است. من که توفلی تابستانی پس و پیشش یله پوشیدم در هر 20 قدم از راه مانده و یک پایه ایستاده از تگ پایم رگ می افشانم. ماهی نو فریاد کنان خبر داد قاری جوان تیمور جان. همه از گشتن مونده با آسمان چشم دوختند. یکی از می سفیدان دست برداشته دعای دور و دراز خواند. الها گناهی بندگانت را بیامرز، ایمان مسلمانان را کامل بینما، به دنیا تینجی و امانی عطا کن، سفر ما را بی خطر گردان. هلال نازک بچه در ارغنچک براحت خوابیدگی برین آرامانه آویزان بود. هرچند در این محل این گونه وضعیت داشتن هلال عجابت نداشت. همسفران من سخت مشوش شده بودند. به من هم از کودکی می گفتند که ماه نو تینج باشد، یعنی اگر هلال یک پهلو عریب نه ایستاده باشد پس بنده های خدا ناتینج می شوند. در دوام همان ماه به سر این مردم ناخوشی کثافت خواهد رسید. ماه تینج را دیده به درگاه پروردگار مناجات می خواندیم. چشمکان خود را با التجا به آسمان دوخته آیت‌های میدانستگی امان را با احتراس پیچیراس زنان تکرار می کردیم. برای خانواده، برای پدر و مادر خیریت می طلبیدیم. ماه ناتینج باشد باعثی شادمانی و شوقون و سوران بیغمانه می گردید. ماه ماما کلچته کلچنته اوکته گفته حولی و کوچه ها را به سر می برداشتیم. در وجود همسفران من همان ترس و وهم ایام کودکی هنوز زنده است. بلکه این ترس و هراس از ایام کودکی بنی آدم از قعر 20,000 سال انکشاف جمعیت آدمی تا به امروز رسیده است. حالا از صدق دل از تمام دل و جان می خواستم که معجزه شود. آره معجزه شود و در اینجا در کوچه نیمتاریک خرطوم بناگاه یک تلسکوپی بغایت عظیم پیدا گردد و این آدمان موشک کیهان نوردی ما را با تمغه SSSR با ستاره سرخش در روی ماه ببینند و عیانی درک نمایند که اقتداری به انتهای حضرت آدم بر روی چراغ خداوند هم نقش خود را گذاشته است. وقتی دیگر می شد همراه همسفران به مسجد می رفتم. حالا خود را حتی مجبور کرده نمی توانستم. من آدمی بی‌پرتویم. اگر نماز خوانم کسی مرا طعنه یا ملامت نمی کند. در دیارم اگر از خویشاوندان
یا آشنا یا اقربا کسی وفات کند، در خانواده او 1 هفته اول بعد دفن پس از روزهای 20، 40 و 1 سالگی دعای فاتحه می کنند. بنده هرچند افسانه صاف بودن نقل و روایت های عاید به ارواح آن دنیا، بهشت، دوزخ و هاکذا را خوب می دانم، در این مراسم ها اشتراک می کنم، برابر همه دست به فاتحه می بردارم و غیره. از افتش عمر من به همین طریقه می گذرد. با عقل و فراست به خلاصه آمده باشم هم دستانم با امر طبیعی حرکت می کنند. من در بچگی 1-2 مرتبه مار کشتم. مار را با کلان یا تیشه 2 تقسیم می کنید، اما 2 مار نیمتگی مستقلانه به 2 طرف می رود. نفرتی به جوش آمده تان دستان شما را باز به حرکت می آورد. ما را 10، 20، 40 تقسیم می کنید، ولی حصه‌چه های دشمنی زهرانگیز همچنان می جنبند، می خزند و می تبند و چنین می نماید که در همین حالت هم به شما تهدید می کنند. بیهوده نمی گویند که گوساله مرد هم علاقه چشمش نمی رود. یا از تأثیر محیطی هنوز تماماً تا آخری نو کمونیستی نشوده ای که من در آن زندگی می کنم، یا از طینت شخصی خودم میل سازش ظاهری با خرافات در وجود من باقی مانده است. همسفرانم به تنگ کوچه در آمده به سوی مسجد روانه شدند. در این شهر مناره‌های بلندی مؤذنی از دور نمایانند و یا یافتن مسجد کاری دشوار نیست. کمی پیش رفته به بازار شبانه رسیدم. ماه اپریل ظاهراً در اینجا عین اوج تابستان می شده است. بازار پر از تربوز و خربوزه، بنیان و افلیسون، سیب و ناک و دیگر میوه های رنگارنگ این کشور که برای من ناشناسند و نه طعمشان را می دانم نه نامشان را. میوه فروشان فانوس های کرسینی را به طاق دکانچه ها، ستون پیش تخته ها آویخته سودا می کنند. در یک گوشه زنی با پسر بچه هایش بروی بریاچه نشسته در بالای آتشدان سیار قهوه پخته می فروشد. جوانی دیگر آن سوتر به همین گونه آتشدان در یک ظرف کوزه شکل طعام پخته می فروشد. خورندگان در اطراف او به حضور نشسته از آن چیزی عطا مانند خریده می خورند. این خیل منظره را در زادگاه من هم در ابتدای سالهای 30 دیدن ممکن بود. دولت سویتی جوان بود در آسیای میانه ما و باز هم جوانتر بود و همه ساحه های استحصالات و تأمینات خلق را هنوز به دست خود نگرفته بود. هر بگاهی در یلنگی نزد محله ما بازار آش برپا می گردید. زنها، پیرمردان در بالای منقلدان های از ستیل کهنه ساختهشان آش اگرا، منتوی سیر پیاز یا نخود چورک می فروختند. شنوندگان گرامی، شما گفتاری ادبی را از سلسله خوانش بدیعی از روی اثر درون دنیای نویسنده خلقی تاجیکستان فضلالدین محمدیف شنیدید. راوی هنرمند شایسته تاجیکستان باباخان ستاری، کارگردان شیرالی نغزلی، محرر عابدجان سیدزاده. انجام گفتاری 5.